گستردگی و تنوع توی بازارهای مالی خیلی زیاده و همین انتخاب و واسه ما سخت میکنه. و قطعاً این سوال واسه همتون تو الان یک بار مطرح شده که کدوم بازار واسه من مناسبه؟ فارکس یا ارز دیجیتال؟ توی این ویدیو با من همراه باشید تا یه بار برای همیشه جواب سوالتون رو بگیرید. سلام به شما دوستای عزیز، امیدوارم که حالتون عالی باشه. توی این ویدیو من میخوام در مورد تفاوت دوتا بازار فارکس و ارز دیجیتال صحبت کنم و بگم که کدوم یک از این بازارها برای شما مناسب تره. اول از همه میخوام از بازار فارکس شروع کنم. یه توضیحی بدم در مورد بازار فارکس. فارکس یه بازار بین المللیه که توی اون پولها یا همون ارزهای مختلف معامله میشن. برای مثال اجازه بدید من بیام پایین تر و بهتون نشون بدم. توی این قسمت currencies یعنی ارزها شما یک سری از جفت ارزهایی رو میبینید. مثلا اجازه بدید من توی یک صفحه جدا باز کردم. مثلا جفت ارزهایی که با نماد یورو یو اس دی بهتون نشون میدن، یعنی دلار آمریکا در برابر یورو، یا اینجا دلار آمریکا در برابر ین ژاپن، یا مثلا دلار در برابر پوند انگلیس و الی آخر. یعنی این ارز یک کشور رو شما معامله میکنید در برابر ارز یک کشور دیگه. یعنی مثلا میاید دلارتون رو میفروشید، دلاری که بر حسب دلار آمریکا هست، دلارتون رو میفروشید و از اون طرف یورو میخرید توی این معامله، یا برعکس یوروتون رو میفروشید و دلار میخرید. البته این کارا رو شما به صورت فیزیکی انجام نمیدید، توی یک پلتفرمی که بعداً در مورد صحبت میکنم و در اختیار شما قرار داده میشه این کار رو انجام میدید. حالا آیا فقط و فقط توی بازار فارکس میتونیم جفت ارزها رو معامله بکنیم؟ قطعاً اینطور نیست. بهتون بگم که توی بازار فارکس بقیه کالاهایی مثل نفت، مثل گاز طبیعی، طلا، نقره، مس و خیلی چیزهای دیگه که اگه من وارد این بشم و لیستش رو براتون باز کنم میبینید که نه فقط جفت ارزها بلکه خیلی از کالاهای دیگه هم معامله میشه و شما میتونید اونها رو خرید و فروش کنید. ولی یه نکته ای که هست اینه که مثلا وقتی شما میرید نفت میخرید، نباید انتظار داشته باشید حالا دو تا بشکه نفت بردارن بیارن دم خونتون، چون این نفتا رو به صورت فیزیکی خرید نکردید، شما اونا رو به صورت غیر فیزیکی خرید و فروش میکنید. اینم لیست تمام کالاهایی که میتونید توی بازار فارکس معامله کنید. حالا اصلا چطور بفهمیم چی به چیه؟ من چطوری تشخیص بدم مثلا چی دلار آمریکاه، چی یوروه؟ خب توی بازار فارکس یه چیزی که هست اینه که به جای اینکه بیان از اسم کامل یه ارز استفاده بکنن، میان و اسم یک به جای اسم کامل یه دونه نماد، یه دونه سمبل براش انتخاب میکنن و معمولا نمادها رو با استفاده از حروف انگلیسی نمایشش میدن. حالا چطوری این نماد رو میسازن؟ من توی ویدیوی آموزش فارکس کامل اینو توضیح دادم، ولی به طور مختصر برای اینکه بدونید این اسم ها از کجا اومده، مثلا برای حرف USD که اینجا میبینید، US دوتا حرف اولیه که از کشور آمریکا گرفته شده، یعنی United States. حالا دی چیه؟ دی واحد ارز اون کشوره که میشه دلار. بنابراین USD نماد دلار آمریکاست. همینطور بقیه جفت ارزها هم دقیقاً به همین شکل نماد یا سمبلشون انتخاب شده. حالا که حرف از جفت ارزها شد، اینم بهتون بگم که توی بازار فارکس همین جفت ارزهایی که معامله میشن خودشون چند تا دسته هستن. دسته اول جفت ارزهای اصلی یا میجر هستن که همه جفت ارزهایی گفته میشه که یه طرفشون
معمولا دلار آمریکا و اگر نباشه معمولا جزء چند تا جفت ارز خیلی مطرحی هستن که حجم معاملاتشون در طول شبانه روز توی بازار فارکس خیلی زیاده. اینا میشن جفت ارزهای اصلی و اما جفت ارزهای کراس رو داریم. هر جفت ارزی که یک طرفش دلار آمریکا نباشه میشه جفت ارز کراس و آخرین دسته هم جفت ارزهای اگزاتیک هستن. جفت ارزهایی هستن که معمولا یه طرفشون یه ارزیه که تازه وارد بازار شده، یعنی یه ارز جدیده. خب حالا از این دسته‌بندی اگر بیایم بیرون، بازار فارکس بازاریه که 24 ساعت شبانه روز شما میتونید توش معامله کنید بدون وقفه و بدون نگرانی از اینکه الان اگه تایم اداری یا زمان اداری توی آمریکا تموم بشه چیکار کنم. خب اگه زمان اداری توی آمریکا تموم بشه توی توکیو شروع میشه، توی هنگ کنگ شروع میشه، یعنی به طور 24 ساعت شبانه روز شما میتونید روی هر جفت ارزی که دلتون بخواد معامله بکنید و البته هر روز هفته به جز آخر هفته ها، ولی نه آخر هفته های ما، یعنی شنبه ها و یک شنبه ها که اول هفته ما هست و آخر هفته اونا، بازار فارکس تعطیله. به جز این دو روز تمام طول هفته توی 24 ساعت شبانه روز شما میتونید معاملاتتون رو انجام بدید. حالا ممکنه این سوال واسهتون پیش بیاد، خب اگه بخوام شروع کنم به معامله کردن توی بازار باید از کجا استارت بزنم؟ برای شروع کردن همونطور که توی بورس ایران شما نیاز به یک کد بورسی دارید و میرید اون رو از یک کارگزاری دریافت میکنید، توی فارکس هم شما نیاز به یک کارگزاری دارید که توی زبان انگلیسی بهش میگن بروکر. حالا لیست بروکرهایی که توی فارکس هستن و شما البته با همه اینا، چون به خاطر ایران بودنتون، یعنی توی ایران بودنتون نمیتونید با همه اینا معامله کنید، ولی اگه توی کشورهای دیگه هستید میتونید با بروکرهای معتبر و معروف معامله کنید. ولی اینجا یک لیستی میبینید از بروکرهای معتبر و من خودم قبلا توی یک ویدیوی بروکر معتبر بهتون معرفی کردم که لینک ثبت نام توی اون بروکر رو توی کپشن همین ویدیو براتون میذارم که اگر دوست داشتید بتونید از یک بروکر معتبر استفاده کنید برای شروع. خب تمام این چیزهایی که گفتم مربوط میشه به بازار فارکس، اما بریم سراغ بازار کریپتوکارنسی. کریپتوکارنسی یعنی ارز دیجیتال و همونطور که از اسمش مشخصه توی بازار ارز دیجیتال، ارز دیجیتالی مثل بیت کوین، اتریوم، آدا، مثل بایننس کوین و تمام چیزهای از این قبیل رو میتونید خرید و فروش کنید. و همونطوری که توی بازار فارکس شما نیاز به یک کارگزار یا یک بروکر داشتید که بتونید پول بهش واریز کنید و اونجا معاملاتتون رو انجام بدید، دقیقا اینجا هم شما نیاز به یک صرافی یا اکسچنج دارید. حالا لیست اکسچنج ها رو میتونید توی این سایت ببینید، لیست صرافی هایی که شما میتونید توی اونها فعالیت بکنید، یعنی ارز دیجیتال خرید و فروش کنید. یه مشکلی هست که اینجا اولین تفاوت عمده بازار فارکس رو و بازار ارز دیجیتال رو مشخص میکنه و اون هم اینه که توی بروکرها معمولا شما وقتی یک پولی رو، ریالتون رو به دلار تبدیل میکنید و به بروکر انتقال میدید، مشکلی با برداشت ندارید، چون خیلی از بروکرها هویت شما براشون مشخصه و میدونن که شما ایرانی هستید، پس مشکلی باهاتون ندارن. اما ممکنه توی صرافی ها که میخواید معامله کنید با مشکل مواجه بشید. چرا چنین چیزی هست؟ به خاطر اینکه صرافی ها با هویت شما به عنوان یک ایرانی مشکل دارن. چرا؟ به خاطر اینکه ایران جزء کشورهایی که توی لیست تحریم هاشون هست. بنابراین اگر شما میخواید از یه صرافی برای معاملات استفاده کنید، اول اینکه صرافی‌های ایرانی هستن، معتبر نیستن برای نگه داشتن پولتون،
و صرافی های خارجی هم با ایرانی بودن شما مشکل دارن. یعنی ممکنه شما توی یک صرافی خرید و فروش کنید و اگر متوجه بشن که شما ایرانی هستید براتون مشکل پیش میاد و ممکنه پولتون بلوکه بشه. ولی خب باز هم میتونید از این صرافی ها استفاده کنید، البته در صورتی که از فیلتر شکن استفاده کنید و اگر هم با مشکلی مواجه شدید که باید احراز هویت بکنید که در جایگاه یک ایرانی یک مقداری پروسش سخت تر میشه. ولی در کل توی بازار فارکس شما با مشکل واریز وجه و برداشت وجه مواجه نمیشید. و اما از نظر زمان معاملاتی هم شما میتونید توی 24 ساعت شبانه روز توی بازار کریپتوکارنسی معاملات خرید و فروشتون رو انجام بدید و اینکه تعطیلی آخر هفته هم ندارن، یعنی به طور 7 روز هفته و 24 ساعت شبانه روز هم که بخواید معامله کنید میتونید این کار رو انجام بدید. اما بریم سراغ نوساناتی که توی بازارها هست. از نظر میزان نوسانات اگر بخوایم دو تا بازار رو با هم بررسی کنیم، اجازه بدید من نمودار طلا رو براتون بیارم. این نمودار روزانه یا دیلی طلا هست توی بازار فارکس و میبینید البته نمودار طلا یکی از پر نوسان ترین نمودارهای بازار فارکسه. بقیه جفت ارزها رو اگر بخواید بیارید و روی اونها معامله بکنید میزان نوساناتشون خیلی کمتر از نوسانات طلا هست. ولی خب باز اگر بخوایم طلا رو بررسی بکنیم، میزان نوساناتی که در طول یک روز داشته، حالا مثلا اینجاها که شادوهای بلندی هم داشته، بیشینه نوساناتش تقریبا میشه گفت 4% بوده. یا حالا مثلا اینجاها که کمتر بودن با هم بررسی بکنیم، کمترین میزان نوسانش 1% بوده. بریم حالا نمودار بیت کوین رو چک کنیم، یعنی مجموع نوساناتی که جفت ارزها و طلا داره مقدار نوسانات کمتری هست و این همین خودش میتونه یک ویژگی مثبت باشه، میتونه یک ویژگی منفی باشه. حالا چرا مثبت؟ چون امنیتش بیشتره، یک بازاری هست که امن‌تره برای کسایی که ریسک پذیری پایین‌تری دارن. و چرا ویژگی منفی؟ به خاطر اینکه ممکنه سودی که از خرید و فروش به دست میارید یه سود خیلی کمی باشه و ممکنه برای خیلی‌ها کافی نباشه، مخصوصا اونایی که میخوان سریع به پول برسن، سود کنن و از این حرفا. حالا اومدیم نمودار بیت کوین، من بذارمش روی حالت دیلی یا روزانه. نمودار بیت کوین توی حالت دیلی، نمودارهای من معمولا یکم شلوغن. توی حالت دیلی باز میزان نوسانات بیت کوین از میزان نوسانات بقیه آلت کوین ها کمتره. یعنی اگر که شما بیاید میزان نوسانات بیت کوین رو حالا میانگین بگیرید، تقریبا میشه گفت با طلا تقریبا توی یه رنج هستن. ولی اگر آلت کوین ها رو بیاید با جفت ارزها مقایسه بکنید، میزان نوساناتشون کمتر میشه توی بازار فارکس، ولی توی آلت کوین ها نوسانات خیلی زیادی هست که همین باز میتونه برای یه عده خوب باشه و برای یه عده بد. و برای اون کسایی که میگم دوست دارن توی کوتاه مدت به یه سود خیلی خوبی برسن، معمولا بازار ارز دیجیتال بازار بهتریه. و مثلا اینم بگم برای کسایی که خبر دنبال میکنن و با خبر میخوان معامله کنن، وقتی که یه توییتی میاد، نمیدونم یه کوچکترین خبری حتی به اشتباه منتشر میشه، توی بازار کریپتوکارنسی سریع واکنش نشون میدن تمام حال آلت کوین ها و بیت کوین. ولی بازار فارکس اینطور نیست، واسه همین میگیم امنیتش بیشتره. الان مثلا شما نگاه کنید، این سایتی هست که اخبار فارکس رو نشون میده و شما توی این سایت میاید نگاه میکنید حالا کدوم یکی از این وضعیت های اقتصادی بهتر شدن، کدوم بدتر شدن، نهایت میزان نوسانش در حد 1% یا دیگه خیلی که بشه 2% و بیشتر از اون هم نیست. بنابراین برای کسایی که میخوان با خبر معامله کنن، هر دو بازار خوبیه، در صورتی که سرمایه‌ای که میذارن به نسبت سرمایه
بالایی باشه، ولی باز هم بازار کریپتو خیلی سریع‌تر و بیشتر به خبرها واکنش نشون میده تا بازار فارکس. و حالا همین خبری که من توی اینستاگرام خودم گذاشتم و گفتم که توی پادکست هفتگی هم بهتون گفتم که قراره CPI مطرح بشه که تأثیر میذاره روی دلار و همون تأثیرش رو بلا فاصله گذاشت. و در کل این بستگی به شما داره که انتخاب بکنید میخواید توی چه بازاری معامله کنید. باید ببینید با کدوم یکی از این دوتا بازار بهتر میتونید ارتباط برقرار کنید و شما باید بازاری رو انتخاب کنید که بتونید ازش سود بیشتری به دست بیارید. ملاک شما اینه که بتونید سود بیشتری کسب کنید. اگر میتونید توی بازار فارکس بیشتر سود کنید، پس فارکس انتخاب مناسبیه براتون. ولی اگر میتونید توی بازار ارز دیجیتال بیشتر سود کنید، خب قطعاً ارز دیجیتال براتون انتخاب مناسب تریه. خب به پایان این آموزش رسیدیم. مثل همیشه ممنونم که با من همراه بودید و امیدوارم نهایت استفاده رو از این آموزش برده باشید. اگر سوال یا نظری دارید خوشحال میشم با من در میون بذارید و در اسرع وقت تا جایی که بتونم پاسخگوی سوالات شما عزیزان هستم. و اگر تازه وارد این صفحه شدید و این آموزش رو دوست داشتید، روی دکمه سابسکرایب کلیک کنید که عضو جدید این کانال بشید و البته زنگوله بالای صفحه رو هم فعال کنید که اگر ویدیوی آموزشی جدیدی گذاشتم با خبر بشید. و در نهایت اگر این ویدیو رو دوست داشتید برای دوستاتون هم بفرستید.